ما بالاخره از کلروفیل استفاده بکنیم یا نه؟ برای بدنمون خوبه یا نه؟ سلام به همه، به چنل من خیلی خوش اومدید. من مهسام، یه اسکین تراپیست که عاشق یادگیری و آپدیت موندن در ارتباط با پوست هستش و توی این چنل در ارتباط با ترندهای مختلف پوستی و نقد اونها با همدیگه صحبت میکنیم. اگه تو هم به این موضوع علاقه داری حتما چنل رو سابسکرایب کن و اگر دوست داری بیای پیشم فیشال بگیری یا اینکه خودت این علم پاکسازی پوست رو آموزش ببینی، حتما به پیج اینستاگراممون سر بزن. بریم ادامه داستان. تو ویدیو قبلی در ارتباط با اینکه کلروفیل اصلا چی هستش و فوایدش چیه توضیح دادیم که لینکش رو براتون این بالا میذارم. قبل از اینکه این ویدیو رو ببینید حتما یه سری به اون ویدیو بزنید، چون که ابتدای داستان از اونجا شروع شد. و اما گفتیم که یکی از مهمترین مضراتی که میتونه کلروفیل داشته باشه که از ساید افکت های بزرگش حساسیت پوست نسبت به نور هست. حالا این قضیه اصلا از کجا به وجود اومد و چی شد که متوجه این قضیه شدن؟ در واقع وقتی که اومدن یه سری از داوطلب هایی که کلروفیلین رو مصرف کرده بودن مورد بررسی قرار دادن، دیدن که به خاطر تاثیر که کلروفیلین روی رگ های خونی اونها میذاره، به مرور زمان دیدن برای پوست اونها حالت خارش، قرمزی، حالت سوختگی و یه حالت خیلی التهاب بدی به وجود اومده بود که در واقع این خودش یه جوری انگار باعث به وجود اومدن یه بیماری شده بود که در چنین افرادی دیگه باید استفاده از کلروفیلین قطع میشد یا اینکه خیلی محدودتر میشد. به خاطر همینه که میگم حتما حتی اگه در صورت اینکه دوست دارید این رو به رژیم غذاییتون اضافه کنید، باید تحت نظر پزشک باشه، چون در بعضی از افراد این مشکلات براشون به وجود میاد و تو اون شرایطی که پزشک باید تصمیم بگیره برای شما که این رو کلا از رژیم غذاییتون حذف بکنید یا اینکه دوزش رو تغییر بدید. یا حالا یکی از ویژگی هایی که ما گفتیم در ارتباط با کلروفیل این بودش که برای درمان آکنه خیلی مناسبه، چون خاصیت ضد التهابی داره. قبل از اینکه دوباره همونطور تو ویدیو قبلی گفتم، قبل اینکه اصلا کلروفیلین بخواد اینطوری وایرال بشه از طریق تیک تاک، توی علم در واقع درماتولوژی روش هایی وجود داشتش برای از بین بردن نه تنها آکنه، بلکه حتی یه سری کنسرهای پوستی، یه سری سرطانهای پوستی و یه سری مشکلات پوستی خیلی جدی که از این طریق تحت نظر پزشک دوباره درمان می شده یا بهتر می شده. اسم یکی از این روش ها فوتودینامیک تراپی هستش که به این صورت هست که اون ماده‌ای که حساسیت به نور رو ایجاد میکنه، حالا که اون حساسیتی که ما میخوایم رو ایجاد میکنه به صورت موضعی یا روی اون قسمت پوست که در واقع مشکل رو داره میزنن، یا اینکه به صورت خوراکی به بیمار میدن تا مصرفش بکنه و درمانش رو از این طریق شروع میکنن. حالا چه به صورت خوراکی بیمار اونو مصرف کرد یا چه به صورت موضعی مصرف کردش، بعدش میان به وسیله نورهای قرمز و آبی اون رو تحت درمان قرار میدن تا اون سلول هایی که اون مشکل پوستی رو توی بیمار به وجود آوردن از بین بره. اما اینو میخوام بگم که حتی توی این نوع تراپی هم پزشک ها گاهن این عوارض کلروفیلی که گفتم مثل خارش و قرمزی و التهاب و اینها رو گاهی اوقات توی یه سری از بیمارها میدیدن و به خاطر اینکه بدنشون چنین ریاکشنی داده بودش به این قضیه، یا این فوتودینامیک تراپی رو کلا قطع میکردن یا یه مدتی بینش وقفه مینداختن و بعد ادامه میدادن. خلاصه اینکه میخوام بگم حتی توی روش های علمی تحت نظر پزشک هم خیلی با احتیاط از کلروفیل و مشتقاتش برای درمان استفاده میشه. پس این که ما بخوایم به صورت مصرف خانگی ازش استفاده بکنیم شاید هنوز یه مقدار زود باشه واسه انجامش و احتیاج به تحقیقات خیلی بیشتری داشته باشیم. حالا ما چیکار بکنیم که این کلروفیلی که اینقدر مزیت‌های خوبی داشت به بدنمون برسه، اما این عوارض جانبی به حداقل برسه و بدون نگرانی بخوایم از کلروفیل استفاده بکنیم؟ ضمناً این حساسیت به نوری که راجبش صحبت میکنم صرفاً منظورمون نور خورشید نیست. در یه سری کیس های خیلی حساس‌تر میتونه حتی باعث حساسیت به نور طبیعی اتاق هم حتی بشه، یعنی حتی به نور لامپ هم میتونه پوست شما حساسیت بده وقتی که مصرف خیلی بی‌رویه و خودسرانه کلروفیلین رو بخواید داشته باشید. از طرفی همچین چیزی نه تنها در انسان‌ها بلکه در حیوانات هم مشاهده شده. مثلا در گاوها وقتی
وقتی که خیلی بیش از اندازه سبزیجات میخورن و خب سبزیجات هم داخلشون کلروفیل داره، پوست اون گاوها هم حتی میتونه نسبت به نور خورشید حساس‌تر بشه و باعث ایجاد لک یا حتی اسکارهایی بشه که یا از بین نمیرن یا خیلی خیلی طول میکشه تا از بین برن. همین اتفاق روی پوست ما هم میفته. یعنی ما کلروفیل رو با این نیت اومدیم خوردیم که بهتر بشه پوستمون، جوشمون بهتر بشه، ولی در واقع برامون لک ایجاد کرد و باعث اسکار شد برامون. خب پس به جای اینکه انقدر به خودتون سخت بگیرید یا اینکه سعی کنید حتما ترندها رو دنبال بکنید، برید در یخچالتون رو باز کنید، سبزیجات تازه و تمیز رو بردارید و در کنار غذاتون نوش جان کنید. اینطوری هم به اندازه کافی کلروفیل به بدنتون رسوندید، هم جدای از کلروفیل چیزهایی مثل فیبر و کلی ویتامین ها و کلی مواد مغذی دیگر رو هم در کنار کلروفیل به بدنتون رسوندید بدون اینکه باعث ایجاد مشکل خاصی شده باشه براتون. سبزیجاتی مثل اسفناج، مثل بروکلی، اینها منبع خیلی خیلی قوی از کلروفیل هستن و شما اگه اینا رو در رژیم غذاییتون داشته باشید کاملا بدون هیچ عوارض جانبی میتونید از کلروفیل و خیلی خواص خوب دیگه‌شون استفاده بکنید. یادتون نره که وقتی اسم یک ترند پوستی، یک دارویی که تازه میاد، یک ماده پوستی که تازه میاد گیاهی هست، صرفا اون گیاهی بودنش به این معنا نیستش که قرار کاملا مفید و کاملا بدون ضرر باشه براتون و به این معنا باشه که شما بتونید خودسرانه و هر وقتی دوست داشتید استفادهش بکنید. حواستون به این ترند ها باشه و سعی کنید گول این تبلیغات رو نخورید. اجازه بدید که تحقیقات لازم انجام بشه و پس از به اطمینان رسیدن اگر که مناسب باشه قطعا همه جا به راحتی یافت میشه و همه میتونن استفاده بکنن. خیلی ممنون از این که تا اینجا همراه من بودید. حتما یادتون نره که به کانال سابسکرایب بکنید و پیج اینستاگرامم رو هم فالو کنید. تو ویدیوهای بعدی میبینمتون. خداحافظ.